با عرض سلام و درود خدمت همه دوستان و همراهان عزیز، امیدوارم که هر جا که هستین حال دلتون خوب باشه. با من همراه باشید. توی این ویدیو قراره یکی دیگه از انواع POI ها و به عبارت دیگه یکی دیگه از انواع نواحی عرضه و تقاضا رو بهتون آموزش بدم به عنوان اوردر بلاک ها. با من همراه باشید. خب بچه، اوردر بلاک چیه؟ توی ویدیوهایی که قبلا با هم دیگه داشتیم عرضه و تقاضا و نواحی فیلیپ ها رو با هم دیگه کار کردیم و دیدیم که چقدر میتونن قدرتمند باشن. اما توی این ویدیو یکی دیگه از اون نواحی خیلی مهم و خیلی معتبر که به شدت توی چارت زیاد اتفاق میفته و خیلی زیاد میتونید ببینید رو میخوایم با هم دیگه ببینیم، کار کنیم و بهش مسلط بشیم که انشالله توی معاملاتتون بتونید ازش استفاده کنید. خب اوردر بلاک ها چی هن؟ ببینید، اگر خاطرتون باشه توی ویدیو مربوط به عرضه و تقاضا من در رابطه با یک حالتی صحبت کردم به عنوان رالی، بیس، رالی یا دراپ، بیس، دراپ. خب الان میخوایم این حالت ها رو بررسی کنیم، چرا که اوردر بلاک ها توی این دوتا حالت برای ما نمایش داده میشن. اوردر بلاک ها اصلا چیز عجیب و غریبی نیستن و دقیقا مثل باقی پیوای هان اونها هم یک سری شرایط و قوانین خاصی دارن. فرض کنید که ما قیمت داره به سمت بالا حرکت میکنه، ما اینجا یه کندلی داریم به این صورت، کندل بیسمونه، استراحت کرده. مثلا یه کندل کوچیک دیگه هم داریم تو دل این کندل، گفتیم بیس ها یک نوع نواحی رنج هستن دیگه. بعد از اون قیمت یهویی همچین حرکتی زده، به سمت بالا حرکت کرد. اوکی، ببینید بچه ها، از این کندل که دارم شماره 1 رو براش میذارم تا این کندل که شماره 3 هست، این میشه 2. از کلوز این کندل که اینجا باشه تا لو کندل سوم که اینجا باشه، ما یک فضای خالی اینجا داریم. میبینید بین این کندل و این کندل یک فضای خالی است. هیچ گونه شادویی از کندل سوم نیومده این فضای خالی رو پر کنه. ما به این فضای خالی میگیم FVG، Fair Value Gap. اوکی، این رو داشته باشید تا اینجا. به اصطلاح دیگه یک گپی اینجا وجود داره، یک فضای خالی اینجا وجود داره. اصلا درگیر عبارات و اصطلاحات و اینا نمیخواد بشید، مفهوم کار رو یاد بگیرید کافیه. این FVG که ما اینجا داشتیم یکی از شرایط اوردر بلاک. حالا خود اوردر بلاک کجاست؟ آخرین کندل قبل از حرکت اصلی، یعنی آخرین کندل تعادلیمون که بعدش یک حرکت انفجاری. ببینید حرکت انفجاری، توجه کنید به این کلمه، یک حرکت شارپی شکل گرفته. اون آخرین کندل ما، کل اون کندل میشه چی؟ میشه اوردر بلاک ما، میشه ناحیه ما، میشه POI ما، میشه دیمند ما. توی اینجا که الان قیمت دورتره، اگر روندمون نزولی باشه این میشه ساپلای. حالا این کندل که قبل از اون حرکت اصلی و حرکت شارپیمونه یا به صورت کندل دوجیه، یه کندل کوچیک و یه کندل تعادلی که گفتم کندل های دوجی و کندل های پین بار خودشون در تایم فریم های پایین تر خودشون به عنوان یک ناحیه رنج به حساب میان دیگه. چرا؟ شما الان این کندل در نظر بگیر، اینجا های کندله، اینجا لو کندله، اینجا اوپنه، اینجا مثلا کلوزه. یعنی چی؟ یعنی قیمت توی اون کندل شروع شده به نوسان، رفته یه های زده اومده پایین، دوباره های زده اومده پایین، دوباره اینجا کلوز شده. حالا این نقاط رو با هم دیگه وصل کنید، ببینید کلوز،
اوپن، این های، اینم لو، میشه چی؟ میشه یک کندل دوجی. خب در واقع کندل دوجی رو اگر بخواین موشکافی کنید میشه خودش یک ناحیه رنج، میشه یک بیس. پس حواستون به این مسئله باشه. حالا کندل های دوجی هن، کندل های بیجون رو اینجا کار داریم، نه کندل های شارپی ریزشی یا کندل های شارپی سعودی. ما اینجا با کندل های بیجون مثل کندل دوجی، کندل های تعادلی، مثلا کندل پینبار و دوجی و یا مثلا چند تا کندل به این صورت تو دل هم دیگه باشن، با اینا کار داریم. نزولیش میشه چی؟ قیمت داره میاد پایین، ما اینجا مثلا یک کندل داریم، یک کندل دیگه اینجا داریم، کندل بعدیمون به این صورت، کندل بعدیش به این صورت. الان بین این تا اینجا یه گپ هست، یه فضای خالی هست، به این میگیم FVG. آخرین کندل قبل از حرکت شارپیمون که بشه این میشه یک اوردر بلاک. اوردر بلاک ها رو با نماد OB نشون میدن، به اختصار میشه اوردر بلاک و یک سری قوانین و شرایط دارن که شرایط اولش ورودی خوبه، شرط دوم خروجی خوبه، شرط سوم FVG. این FVG از همه مهمتره، یعنی FVG باید داشته باشه اون اوردر بلاکمون. یه شرط چهارمی هم داره که هنوز بهتون اصلا پیش نیازشو نگفتم، بهش میگیم inducement. inducement مربوط به نقدینگی هاست که توی مبحث نقدینگی کامل در رابطه با این مورد صحبت خواهیم کرد. و شرط پنجم تعداد کندله. تعداد کندل، مثلا قیمت داره به سمت پایین میریزه، اینجا یک کندل دوجی میزنه، دوباره میریزه. الان بین این کندل اینجا و این کندلی که اینجا مثلا هست یک گپی وجود داره که بهش میگیم FVG و POI ما، اون اوردر بلاک ما و اون چیزی که برای ما اهمیت داره میشه این تک کندل دوجی که برگشت قیمت به این ناحیه قابل معامله است. پس حواستون به این شروط باشه، خیلی شرط های مهمی هن که الان قراره با هم دیگه بریم روی چارت و روی چارت مثال های مختلفی از اوردر بلاک ها رو ببینیم، شرایط مختلفی که اوردر بلاک ها براشون پیش میاد رو با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم که به چه صورت هستن. من میرم تا این فریم 5 دقیقه که براتون اوردر بلاک ها رو مشخص کنم. از همین انتها شروع میکنم، انتهای چارت با هم دیگه پیش میریم و اوردر بلاک ها رو مشخص میکنیم. ببینید بچه ها، قیمت ریخته، یک استراحتی کرده، دوباره به سمت پایین ریزش داشتیم. ریزشمون شارپیه، خروجی خوب، ورودی خوب، یک کندل دوجی هم ما اینجا داریم. این میشه اوردر بلاک ما. چرا؟ چون که ما زیرش FVG داریم. از این کندل تا این کندل یک فضای خالی است. حالا قیمت توی زمانی که داره برمیگرده، من این FVG مونم مشخص بکنم با رنگ این. اینجا بنویسم FVG. خب شرایطی که اینجا پیش میاد، الان نگاه کنید، ما دو تا FVG داریم. یه FVG اینجا داریم، دوباره یه FVG بین این کندل شارپیه و این کندلی که اینجا به حالت دوجی در اومده است.
FVG ها معمولاً پر میشن، عین گپ های روی چارت میمونن که قیمت یک روزی اینها رو پر میکنه. پس حواستون به این مسئله باشه. اینکه FVG به وجود میاد و پر نمیشه دلیل بر این نیستش که دیگه هیچ وقت این اتفاق نیفته. یه روزی برمیگرده و اون FVG رو پر میکنه. پس الان این شد اوردر بلاک ما. برگشت قیمت رو اینجا میشه معامله کرد. الان اینجا دوتا FVG کشیدم صرفا به خاطر این بود که من بهتون یاد بدم روی چارت FVG به چه صورته. مثلا الان اینجا رو نگاه کنید که کندل ها و شادو هاشون همدیگه رو پر کردن. اینا FVG نیستن، ولی بین این کندل شماره 1 قرمز و کندل شماره 3 قرمز، یک کندل قرمز، دو کندل قرمز، سه کندل قرمز، یه فضای خالی هست. ما بهش میگیم FVG. مثلا الان اینجا رو شما نگاه کن، قیمت رفته بالا، رالی، بیس، دوباره رالی. اینجا یه بیسی داریم دیگه، درسته؟ بین کندل قرمز و کندل شارپی که به سمت بالا رفته هیچ گپ خالی وجود نداره. نگاه کنید، این شادوه اومده همه رو پر کرد. اگر این شادوه نبود، از این سر مثلا تا اینجا میشد FVG اگر شادوش اینجا بود، ولی میبینید پرش کرد. پس این FVG نمیشه. نگاه کنید اینجا رو، کندل سبز یه کندل تعادلیه که دقیقا تو دل کندل قبلیه. پس اینجا ما 3 تا کندل داریم، یه حرکت شارپی، یک خروج عالی به سمت پایین داریم و بین کندل اول سبز، دوم قرمز و سوم قرمز، بین کندل اول قرمز و سوم قرمز ما اینجا یک FVG داریم. ورود خوب، خروج خوب، تعداد کندل مناسب، FVG. اینم اوردر بلاکمون. اینم FVG مون. خب اگر توجه کرده باشید، هم FVG ها قابل معامله هستن، هم اوردر بلاک ها قابل معامله هستن. ولی خب این رو شما باید برید خودتون روی چارت قشنگ بک تست بگیرید و کار بکنید، ببینید که مثلا روی ارز یورو USD FVG ها بیشتر جواب میدن یا اوردر بلاک ها بیشتر جواب میدن. مثلا توی مبحث فیلیپ ها ما گفتیم که مثلا ارز یورو USD فیلیپ پذیره، یعنی فیلیپ هایی که روش پیدا میکنید قابل اطمینان هستن، میتونید بهشون اطمینان داشته باشید برای معامله. ارزهای مختلف فرق، مثلا طلا فیلیپ ها رو هانت میکنه، معمولا فیلیپ ها رو میشکنه، بعد از اینکه همه فیلیپ ها شکسته شد بعد حرکت میکنه. پس این رو حواستون بهش باشه. هم فیلیپ ها هم اوردر بلاک ها قابل معامله هستن، هم FVG ها. FVG یکی از شرایط حضور اوردر بلاکه، یعنی اگر FVG نباشه اوردر بلاکی هم وجود نداره. بریم مثال بعدی. ببینید بچه ها، قیمت داره میریزه، یه تک کندل تعادلی ما داریم، این میشه اوردر بلاکمون. اینجا میشه FVG مون که دوباره میبینید FVG عمل کرده، هنوز قیمت به اوردر بلاک تا اینجا که نرسیده، اینجا هم که رسیده، چون چندین بار این FVG عمل کرده اینجا اوردر بلاک شکسته شده. همین تو این چند تا مثال میتونید بفهمید که FVG هم روی یورو خوب کار میکنن. قیمت داشته میریخته، یک کندل تعادلی ما داشتیم، بین کندل سبز اول و کندل قرمز سوم ما یک FVG داریم. پس این میشه اوردر بلاک. مثال های دیگه، داشته میریخته، ما اینجا یک اوردر بلاک داریم، یک FVG کوچیک اینجا داریم، اینم اوردر بلاکمون. اینجا هم FVG عمل کرده هم اوردر بلاک عمل کرده.
قشنگ میبینید چه عملی هم کرده اینجا. FVG ببینید چجوری ریخته، اوردر بلاک رو ببینید چی ریخته. دوباره اینجا برگشت قیمت مجدد به اوردر بلاک و FVG با هم عمل کردن. یه ریزش خوبی رو اینجا شاهد بودیم. ما اینجا یک اوردر بلاک داریم، یک FVG داریم اینجا بین کندل سبز اول و کندل قرمز که اینجا هست. ببخشید بین کندل اولین کندل قرمز و سومین کندل قرمز ما FVG داریم که توی این مثالمون این FVG پاکسازی شده، عملا قیمت اومده به این اوردر بلاک واکنش داده. زمانهایی که کندل تعادلیتون مثلا اینجوری بزرگه میتونید کل کندل رو بگیرید، میتونید مثل من از بادیش مثلا بگیرید تا اون بالا، ولی بالا چون گفتیم کلش رو بگیرید اینجا کلش رو میگیریم و میبینید که برگشت قیمت رو میتونستید اینجا معامله کنید. یک بار دو بار قیمت بهش واکنش نشون داده. خب یک مثال خوب اینجا داریم، حرکت صعودی به سمت بالا داشتیم، یک کندل تعادلی، بعدش خروج عالی، یک FVG ما اینجا داریم بین این کندل و این کندل، برگشت قیمت به اوردر بلاک و معامله. از اینجا به سمت بالا حرکت قیمت داشتیم. خب بچه ها، امیدوارم که این مبحث یعنی اوردر بلاک ها و نحوه شناساییشون بهتون کمک کنه که بتونید معاملات خیلی خوبی رو بگیرید. حتما تمرینشون کنید تا ملکه ذهنتون بشه. تا آموزش های بعدی، خدا یار و نگهدار شما، خدا نگهدارتون.